با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم و با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب همینجوری که مستحضر هستید، بنده در تمام این شرایط سخت کرونایی و مشکلاتی که در همه جای دنیا بود، من جمله در انگلیس، به تهیه و ارائه برنامه‌ها ادامه دادم، چرا که سلامتی ما مهمترین اولویت ما باعث باشه و همینجوری که طبق نظرات و پیام‌های شما عزیزان که خیلی خیلی محبت میکنید و واقعا پیام ها منو تحت تاثیر قرار داده. شاید هزاران پیام در یوتیوب یکی دو هفته پیش نگاه میکردم اومده که همه هم خوشبختانه از تأثیرات خیلی خوب این برنامه زنگ سلامت و مخصوصا تمرینات اون تعریف کردین و خیلی لطف دارین به بنده. واقعا ممنونم از همه شما عزیزان. امیدوارم که همیشه سلامتی خودتون و اطرافیان و خانواده رو در اولویت قرار بدین و با خود نظرتون بتونید سلامتی خودتون رو مدیریت بکنید. خب در این برنامه امروز میخوام در رابطه با یک مشکل دیگه براتون صحبت بکنم که خیلی زیاد پیش میاد و اون مشکل گردن هست، در واقع نک اسپوندیلیس یا آرتروز گردن یا سرویکال اوستئوآرترایتیس. خب این مشکل در واقع یکی از آسیب هایی هست که به ستون فقرات وارد میشه. در واقع به این ناحیه گردن که شما بخوایم نگاه بکنیم، ما 7 تا مهره داریم اینجا که سرویکال ورتبرا میگن و از اینجا هم که ناحیه توراسیک یا بالا تنه شروع میشه و این 7 تا مهره همینجوری که در برنامه‌های مختلف براتون ارائه دادم، سر ما به چپ میره، به راست میره، بالا، پایین، چرخشی به چپ و راست و همچنین چرخشی کامل. به خاطر همین حرکات زیاد خیلی داره حساسیت خاصی است با مکانیک سر، وزن سر و مخصوصا نحوه کارهای روزانه ما یا فعالیت شغل ما و مخصوصا کامپیوتر که در این روزها خیلی زیاد شده، تأثیرات خیلی زیاد و نیروهای خیلی زیادی روی گردن ما میارن و یه سری کارهای مثل رانندگی، کارگرهای کارخونجات، دنتیست ها، تقریبا همه مردم از این مشکلات ناحیه گردنشونه رنج میبرن که از شما عزیزانی که هر کدام این مشکلات دارین تقاضا میکنم به برنامه‌های مختلف اون رجوع بکنید. برای اینکه اینو یکم براتون توضیح بدم، یک آناتومی مختصری باز میگم. پس همونجوری گفتم 7 مهره اینجا داریم و این به همه جهات میره و در اینجا همونجوری که میبینید این مهره‌های اصلی گردن هستن که دیسک هم بینشون داریم و در پشت که نگاه بکنیم یه سری مهره‌های مفاصل خیلی کوچیک هستن به اسم فاسیت جوینت یا اپیفیزال جوینت یا زیگوفیزال جوینت که اپیفیزال جوینت و زیگوفیزال جوینت همه یه اسمای مختلف این فاسیت جوینت ها هستن. در واقع اینجا ببینید این مفصل یکی اینجاست یکی اینجاست. در واقع هر مهره گردن از پایین 2 تا مفصل فاسیت جوینت داره، از بالا هم 2 تا با مهره بالا. بعد وقتی گردن رو میچرخونیم اینا یه حرکتی ایجاد میکنن که در واقع باعث میشه که گردن ما به چپ و راست حرکت بکنه و محدودش هم میکنن، نمیذارن که بیش از حدم بره. حالا این فاسیت جوینت ها توسط یه سری لیگامنت ها، تاندون ها، مایچه ها دارای حرکت کنترل شده ولی آزاد هستن که اون حرکت های خیلی خوب رو ما انجام بدیم که این هم برمیگرده به سیستم پروپریوسپتیو بدن که این حرکات آزاد ولی کنترل شده را مدیریت میکنه. منتها وقتی که مشکلات زیاد میشن و فشار بیش از حد یا فرم اشتباه و پاسچر اشتباه زیاد داشته باشیم یا تکرار حرکت های اشتباه، اون موقع دیگه یه سری آسیب هایی به اینجا وارد میشه و این غضروف بین این مفاصل دچار فرسودگی میشه که دیجنریتیو هست. در واقع دیجنریت میشن یعنی فرسوده میشن. به همون خاطر گردن شروع میکنه دچار از دست دادن دامن حرکتی میشه و اگه شما مخصوصا در مردان تو سنین 40-50 به بالا ازشون بخواید که گردنشو بیارن بغل، ببینید این دامن حرکتی معمولا تا نزدیک شونه میاد ولی نمیتونن، یا شونه رو اینجوری میارن بالا و یا وقتی ازشون بخواید شونه رو ببرن، گوشو ببرن به طرف شونه ها، چون نمیتونن چونه رو میبرن به طرف شونه ها.
پس اینا همه نشون میده که دامنه حرکتی محدود میشه. بعد از اون ور دامنه حرکتی که محدود میشه یعنی ماهیچه ها و لیگامنت ها و تاندون ها نمیتونن حرکت خوب داشته باشن که همه اینا دست به دست هم میده و در نهایت میشه آرتروز گردن. خب برای اینکه بخوایم اینو درمان بکنیم، اولا توصیه میکنم باز برین تمرین های ناحیه گردن شونه رو حتما ببینید هر فیزیوتراپیستی یه متدی رو پیدا میکنه و اونو میره مطالعه میکنه و برنامه ها و مسائل مقالات مختلف رو میخونه تا یه متدی برای خودش در واقع یه اسکیلایی برای خودش پیدا میکنه. بنده از همون اول در طی این 20 سال فقط رو تمرین درمانی و منوال کار کردم. امروز میخوام برای شما تکنیک های خوب منوال رو که شما در خونه انجام بدین توضیح بدم به طور مختصر و تمریناتش هم جدا نشون دادیم. در واقع باید کامبین بشه، اینا با هم ترکیب بشن، هم این تکنیک های منوال رو خونه انجام بدین و هم اون تمرین ها را انجام بدین. بعد 3-4 هفته شما شاهد این خواهید بود که دامنه حرکتی گردنتون روز به روز بهتر میشه. معمولا دامنه حرکتی در گردن این بغل خم کردن ها یا لاترال فلکشن خیلی محدود میشه، بعدیش اکستنشن هست که محدود میشه و چونه به طرف داخل و چپ و راست هم محدود میشه و به جلو هم میتونه درد داشته باشه. یعنی وقتی که این آسیب شروع شد دیگه در طی چندین سال همه این حرکات رو محدود میکنه، ولی شما با یه پکیج تمرینی خیلی خوب و این نکاتی که برای شما الان نشون میدن میتونید خیلی به راحتی اینا را مدیریت بکنید. خب در فیزیوتراپی در طی این 1-2 دهه اخیر یه سری متخصصین خیلی خوبی طی این سالها و با مطالعات و کارهای عملیشون یه سری کانسپت ها، یه سری متد هایی را دادن بیرون که خیلی خیلی تاثیرگذار بودن در فیزیوتراپی مدرن. یکی از اونها شخصی است به اسم مکنزی که متد خیلی خوبیه، اونو برای شما بعداً به طور مفصل توضیح میدم. یکی دیگه است به اسم آقای میتلند که تکنیک‌ها و تمرین‌های خیلی خوبی را ارائه داده که باز خیلی مفصله. یکی دیگه هست به اسم آقای براین مولیگان که یک فیزیوتراپیست خیلی ماهری بود از نیوزیلند و ایشون یه متد خیلی جدیدی در واقع ارائه داد که تحقیقات خیلی زیادی هم روی اون انجام شده و در واقع کانسپت مالیگان به ما میگه که شما موبیلایز میکنید همزمان با یه سری تکنیک های دستی و حرکت اون مفصل. برای اینکه این تکنیک ها را نشون بدم به طور مختصر، اینجوریه که برفرض ما تو ارزیابی پیدا میکنیم کدوم مهره بلاک شده یا حرکتش کم شده یا آسیب دیده یا درد داره و دقت بکنیم که این کانسپت مالیگان تأکیدش روی پین فری بودن یعنی درد نداشتن و تأثیر سریع اونه. در واقع تکنیک که انجام میده سریع درد کم میشه و تا حدی که درد داره اینو اجرا میکنیم که البته من نمیخوام وقت برنامه رو با این جزئیات این کانسپت که خیلی وسیعه 2 کتاب نوشته، یکی به اسم منوال تراپی آقای براین مولیگان، یکی هم یه سری تکنیک ها و تمرین ها برای بیماران خونه ارائه داده که خیلی مهم هستن. خب همونجوری گفتم ما این مهره رو فیکس میکنیم به طرف آنتریور کرانیال یا در واقع به طرف چشما در این پلین. 2 تکنیک داره، یکی نچرال اپیفیزال گلایدینگ که به بالا فشار میدیم و یه سری تکنیک های انجام میدیم، یکی هم ساستین نچرال اپیفیزال گلاید که همزمانی که بیمار ما اینو موبیلایز میکنیم از بیمارم میخوایم که اون قسمت بدن که اینجا گردن هست و حرکت بده در جهاتی که محدودیت حرکتی داریم. این هم اشاره بکنم که این کانسپت مالیگان برای تمام بدن تقریبا ما میتونیم استفاده بکنیم، از مچ پا تا زانو تا ران تا ساکرویلیاک جوینت تا لومبار ورتبرا توراسیک و گردن و شونه و غیره و خیلی تاثیرات مهمی داره که همکارانی که این دوره ها را دیدن و این آموزش ها را دیدن به خوبی اجرا میکنن و نتایج خیلی خوبی را میگیریم که اصل اینا در واقع برای مطب هست، منتها میتونید با این تکنیک که الان نشون میدم در خونه هم خیلی استفاده بکنید. خب برای اینکه ما بتونیم این مشکل بیماری گردن رو مدیریت بکنیم، پس یکی تمرین هاییه که
در برنامه‌های مختلف نشون دادم باید انجام بدین. یکی یه سری دیکامپرشن ها هست که الان براتون نشون میدم، در واقع کشش های خیلی خوبی که به گردن خودتون در خونه میتونین بدین و خیلی سیف و سالم هستن و هیچ مشکلی ایجاد نمیکنن. و یکی هم این تکنیک های مولیگان که با کمک همکارم براتون نشون میدم. فقط اینو توجه داشته باشین که اگه دردتون خیلی شدیده یا با انجام هر کدوم از این حرکت ها درد داشت، فشار نیاریم به اون قسمت گردنتون، حتما بریم پیش همکاران فیزیوتراپیست که خوشبختانه در ایران هم این تکنیک های مولیگان خیلی از همکارا دورش رو دیدن و میتونن برای شما اجرا بکنن. خب برای اینکه با دیکامپرشن ها اول یکم ریلکس بکنیم اونا رو نشون میدم، بعد میریم سراغ تکنیک های مولیگان که میتونید در خونه استفاده بکنید. خب این تکنیک های دیکامپرشن در واقع یک نوع کشش های خیلی مفید برای ناحیه ستون فقرات گردن هستن که خیلی راحت میتونه انجام بدید. یکی اولیش رو دستتون مشت میکنید، بعد میذارید زیر گردنتون، قشنگ میچسبونید، نه ریلکس پلیز، میچسبونید به اینجا. آفرین. در این حالت یا برعکسش هم میتونید، یا از این ور میتونید بذارید، هر کدوم که خودتون راحتین. بعد با دست دیگر رو میارین پشت سرتون میگیرید. خب گردن رو همزمان که یکم به جلو فشار میدین، فشار بدین و اینو میکشین به طرف بالا. ببین من خودم نشون میدم. اینو اینجا فیکس میکنید و با این دست دیگه گردن رو میکشید به طرف یکم جلو و یکم به طرف سقف. در واقع در اون جهت شما نیرو وارد میکنید، هیچ لزومی هم نداره. این اینجا فیکسه، دوباره نشون بده. آفرین. نه این قفله اینجا. اینو میکشید خیلی راحت. الان کشش خیلی خوبی تو ناحیه گردن ایجاد میشه. پس یه بار دیگه اینو ببینیم. این مشت رو میذارین زیر چونتون، یه مدلی که راحت باشین و با دست دیگه، حالا با این دست من نشون میدم که دوربین نشون میده، با دست دیگه اینو میکشید به بالا. سریع اون کشش دیکامپرشن، در واقع ریلکس کردن فاصله و فشار روی مفاصل گردن رو شما استفاده میکنید. خب یکی بعدی، دستاتون رو اینجوری پشت گردن میذارید و یه جای این بغلا نذارید که فشار بیاره به چیزتون، همین قشنگ زیر استخون سر. بعد خیلی راحت به طرف بالا میکشید. pull that direction ما. So no vertical, all way toward the ceiling. So you fix your neck like this, then pull به طرف سقف میکشید که اینا رو هر کدوم میتونید 3-4 دفعه تکرار بکنید، 1-2 دفعه در روز و نگه دارید. یکی بعدی که همین تکنیک رو میتونید با حوله انجام بدین. یه حوله میذارین پشت گردنتون و یا یک کمربندی چیزی، معمولا حوله بهتره، و بعد اینو میگیرید. آفرین. حالا به اون جهت نه بالا. آفرین. میکشید بالا که باز یک کم هم به جلو. آفرین. بکش. پس نیرو به طرف بالا میره که خیلی تکنیک های همین 3 تا تکنیک دیکامپرشن میتونه کمک های خیلی بسیاری بکنه برای بهتر کردن گردن شما. و پس حوله رو میذارین پشت سرتون، بعد به این جهت میکشید، 30 ثانیه نگه میدارید و ریلکس میکنید. خب اینا رو که انجام دادیم، بعد یه 3-4 تا تکنیک خیلی ساده که اینا رو در برنامه‌های قبلی نشون دادم، میره به چپ و راست خیلی راحت دو طرف و no both side please, just a simple normal movement. yes. خب پس اینا رو که انجام دادین، یه سری تکنیک خیلی ساده موبیلایزینگ که اینا در واقع اون موبیلایزینگ های معمولی در فیزیوتراپی هستن که انجام میدیم. بعد گوش به طرف چپ و راست، اینا رو هر کدوم 10 تا 15 تا در برنامه چیز نشون دادم. خیلی مؤثره. به سادگی این تمرین رو نگاه نکنید، اینا واقعا کمک شایانی میکنه. بعد جلو و عقب. و اتفاقا چند سال پیش بود که توی ایران شایع شده بود که گردن رو نباید حرکت داد. این کاملا اشتباه. همه جای بدن باعث بتونه در دامنه کامل حرکتی که برای ما ساخته شده حرکت بکنه. پس به این شایعات لطفا گوش ندید. و چرخشی، اگه سرگیجه‌ای، درد شارپ و سوزش شدید داشتین، فشار نیارین، در همون محدوده حرکت بکنید. خب اینا رو که انجام دادین، بعد میتونید تمرین پکیج گردن هم انجام بدید. بعد
چونتون رو میاریم به طرف چپ و حالا سرصاف یکم چونتون رو به این ور هول میدین. شونه صاف میمونه، فقط چونتون رو relax ما please. now let's do together. میریم به طرف شونه، بعد یکم فشار میدین که البته یکم درد و خشکی حس میکنید، مهم نیست، ولی اگه خیلی زیاد بود فشار. و طرف دیگه، پس اول گردن رو میبرید، بعد دست میره و فشار میدین، 20 ثانیه نگه میدارید. یکی بعدی میبریم به طرف، اونم خوبه، میبریم به طرف اول سر رو خم میکنید، بعد دستتون رو میارید یکم میکشید، سعی کنید یا اینو بر فرض یه جای فیکس بکنید یا یکم فشار بدیم به پایین، بعد گردن، بعد یکم هم با دست نیرو بهش وارد میکنید که اینا خیلی میتونید تصور بکنید که وقتی ما اینو به بغل عقب بکشیم، این فاسد جوینت های بین اینا دیکامپرس میشن. خب این چند تا تکنیک خیلی خوب رو میتونید همونجوری گفتم با خیال راحت انجام بدین. بعد تمرین های قوی کننده خیلی خوبی داریم که استاتیک اکسرسایز هستن، آیزومتریک. سر صاف، دست رو میذاریم بغل گردن و سر و دست رو به طرف هم فشار میدین. این تمرین دوستان برای در واقع تمام این تکنیک ها برای دیسک گردن خوبه، برای اینایی که نرو ترپ دارن معمولا همشون خوبن و میتونید برای اون آسیب هم نشون بدین. 30 ثانیه نگه میدارین، 3 دفعه تکرار میکنین، بعد طرف دیگه. آفرین، مطمئن باشین که سر صافه، عالی. و ببینید این الان تمام این مایچه اینجا قوی میشن، ولی بدون حرکت که خیلی تاثیرات خوبی داره. بعد پشت سر رو میگیرین دو دست و فشار میدین چونه پایین یکم، نه یک کوچولو صاف باشه سر. آفرین. حالا تا ما بیاد فارسی یاد بگیره ما 2-3 سال طول میکشه. خیلی خوب. بعد یکی بعدی هم جلوی سر رو میگیرید، سر صاف. آفرین. فشار میدین، 30 ثانیه نگه میدارین و 3 دفعه تکرار میکنید. یکی بعدی that's fine thank you چین تاک هست که دست رو میذارین رو چونه و فشار میدین داخل، که اگه من همیشه به بیمارا میگم اگه خوب انجام بدی یه جوری اینجوری حرف میزنی که شما هم میتونید امتحان کنید. بعد دیگه دست نمیخواد، حالا بدون دست، نه بدون دست، محکم یکم. آفرین. این در واقع هم گردن و صاف، اینو در برنامه فوروارد نک پاسچر هم نشون دادیم. خیلی تمرین خوبه. اول شما اگه بخواید تاثیرات این تمرین ها و تکنیک های مولیگان رو به دست بیارین، باید حتما این پاسچر کارکشن تکنیک ها رو انجام بدین. خب یکی دیگه هست، دستا رو اینجوری میگیرید و میبریم بالا، قشنگ فشار میدی به عقب، آفرین. میرید دوتا رو برو بالا، صاف کن و بیا پایین. آفرین. نه تا همینجا. اوکی. حالا میبریم بالا و همزمانی که ببینید در واقع فشار میدین اون اسکاپولا اینجا، اینا رو میارین قشنگ به طرف عقب، بعد دستا میرن بالا و میان پایین، که خیلی تمرین خوبیه، میتونید انجام بدین. اگه بخوایم تمرین های مولیگان رو که در مطب با انجام بدیم، البته اینا رو توصیه میکنم شما انجام بدید، فقط یک دقیقه میخوام نشون بدم که چجوریه. به هر حال ما ارزیابی کردیم، دیدیم این مهره C5 مشکل داره. بعد یکی هست همینجوری اینو به طرف بالا پوست رو نمیکشیم، خود مفصل رو فیکس میکنیم، دستامون هم اینجا بذاریم، گردن رو اذیت میکنه، دستا هم میره اینجا و به طرف آنتریور کرانیال، در واقع به طرف چشما، در اون زاویه هول میدیم، یه چند ثانیه نگه میداریم و ول میکنیم. این مال نگه. برای اسنگ هم که در واقع ساستین نچرال اپیفیزال گلایدینگ، ما اینو میکشیم به طرف بالا، بعد از مریض میخوایم که سرش حالا به جلو خم کن. Now move your head forward slowly. آفرین. و come back. همینجوری ما فشارمون رو ادامه میدیم. اگه درد داشت نه فشار نمیدیم، در این جهت میره. بعد در آخرم وقتی رسیدی به آخر دست رو میاری اینجوری یکم میکشی. پس من به بالا فشار میدم. همیشه کامیونیکیشن و راهنمایی و حرف زدن با بیمار در اینجا خیلی مهمه که باید فراموش نشه. طرف اون پلینی که گفتم فشار میدم، حالا سرتو خم کن جلو.
آفرین. و دستتو بیار و یکم به پایین میکشی. پول داون پول داون. آفرین. و برای همه جهت ها منتها اون جهتی که در داره رو ما پیدا میکنیم. حالا یکی بعدی به طرف چپه. من بر فرض این قسمتی که گیر کرده یا در داره را فیکس میکنم. بعد bring your chin to the right. آفرین. و now slightly push with your hand as well. Okay, and return. Repeat twice. Push, hold and relax. خب اینا رو به هر حال برای خونه نیست، لطفاً انجام ندین. برای خونه شما راههای بهتری برای شما داریم که البته thanks to براین مولیگان که اینا رو میتونید خونه انجام بدید. خب برای اینکه تو خونه بتونید انجام بدین یه حوله ور میدارید، پشت گردنتون میذارید، اینجا آویزون میکنید، بعد همون بالا زیر سر که به گردن وصل میشه میذارید اون لبه حوله رو، میکشید به پایین. بعد حالا اینجا دستا رو عوض میکنید، اینو با این میگیرید و این دستی که الان ما بخوایم به طرف راست اون تکنیک انجام بدیم، تمرین مولیگانو، اینو میکشید پایین. آفرین. بعد اینو یک کم میاریم بالا روی چونتون، همزمان میرین به راست. پس ببینید خیلی راحت ولی خیلی مفید. اینو میکشید میبرید به چپ. آفرین. خیلی عالی. حالا show all over again from beginning. خب حوله را میذارید، بعد دستا را برعکس میکنید. آفرین. بعد فرض که ما میخوایم به طرف راست انجام بدیم، ریلکس، این میکشه پایین مرتب، یا کریون پلیز، این میکشه پایین و اینو گردن رو قشنگ میارین تا اینجا، این شونه نمیچرخه و return and repeat. خیلی تمرینای خیلی خوبیه، در واقع همزمان ساستین یعنی دائما در حال حرکت. ساستین نچرال اپیفیزال گلایدینگ، در واقع گلایدینگ یعنی حرکت دادن، لغزیدن جوین مفصل روی هم به طور حرکت دائم، ساستین، و که همون فاصله جوینت هستن. خب این یکی خیلی خوبه برای اکستنشن و برای طرف دیگه هم که میتونیم بکنید. برای اکستنشن باز همون کار رو میکنیم. خب اما حالا اکستنشن رو نشون میدیم. باز اینو پشت گردن میذارید و یواش همزمانی که میکشین جلو گردنتون رو به عقب خم میکنید. خیلی عالی. اول حوله رو میکشید، بعد سر رو میبریم بالا. بعد جالبه که میتونید بیارید لول پایین و برای فلکشن میکشید حوله رو، بعد چین تاک انجام میدین. آفرین. و هولد میکنید چند ثانیه، باید درد نداشته باشه و نتیجهش ببینید. خب در اینجا فرصت برنامه ما با پایان رسید. این تکنیک های مولیگان و سایر متخصصین فیزیوتراپی و کانسپت های مختلف خیلی زیاد هستن. در برنامه های چند ماه آینده سعی میکنم خیلی از اینا رو با زبان ساده و که طوری که برای خونه و برای شما عزیزان بتونه کمک بکنه حتما براتون تهیه خواهم کرد. امیدوارم که در کنار اینا اون پکیج تمرینی را فراموش نکنید و به طور روزانه انجام بدین. تمام اینا سیف و بدون درد و مشکل هستن. خب امیدوارم که تا برنامه بعد و هفته بعد ایام بکام باشه و اگه سوال و نظری دارید میدونید مثل همیشه از طریق سوشال میدیا با ما در تماس باشید. روز و شب خوش. خدا نگهدار.